بر ما نظری کن، بر ما نظری کن که در این ملک غریبی، بر ما نظری کن که در این ملک غریبیم، بر ما کرمی کن که در این شهر گدایی. حلاج و شانی، حلاج و شانیم که از دار نترسی، مجنون صفتانی که در عشق خدایی. ترسیدن ما چون که هم از بیم بلا بود، ترسیدن ما چون که هم از بیم بلا بود، اکنون ز چه ترسیم که در عین بلاییم. ما را نه غم دوزخ و نه حرص بهشت است، ما را نه غم دوزخ و نه حرص بهشت است. بردار زرخ پرده، بردار زرخ پرده که مشتاق لقاییم، بردار زرخ پرده که مشتاق لقاییم. به نام خدای ایران و به نام ملت بزرگوار ایران و با بهترین درودها به پیشگاه شما بینندگان ارجمند، برنامه در پهنه بیکران زبان پارسی را می آغازم. پیش از اون باز بر روال همیشگی برنامه های خودم یکی دو نکته درباره این دلغک ها و کتوله های سیاسی و مذهبی ایران آخوند که من صفت خوبی رو نتونستم براشون پیدا کنم، هر چی پیدا کردم بد بوده و ننگین و چندشاور. دوست ارجمندی من دارم به نام آقای حمیدرضا رحیمی، طنز پرداز و بسیار نکته سنج. یک کتاب ایشون نوشته به نام تنفس ممنوع. بهترین سخنی است که برای آخوندها میشه گفت، تنفس ممنوع. میگن اصلا ملت ایران نفس هم نباید بکشه، شما هر کاری که در ایران بکنید یه جاییش بر میخوره به ممنوعیت اسلامی. من نشستم اینا رو بررسی کردم، جمع کردم. اینایی که میگم عیناً حقیقت داره و اگر بخواید عکس‌های تمام اینها رو هم داریم که نمیدونم الان اتاق فرمان میتونه پیدا کنه یا اینکه من هفته آینده براتونم بذارم اگر بخواید. چیزایی که آخوند ممنوع کرده براتون میخونم. یک، ورود آقایان، ورود آقایان پسرهای بالای 7 سال و نظافتچی مرد به پارک زنان و بانوان ممنوع است. پارک درست کردن فقط زنها برن توش. حال من هم مگه اگه تو پارک معمولی برن اینا فرق دارن، مگه اونجا زنها لخت میشن، مگه برهنه میشن که مردان نرن تو؟ میگه نه، این پارک مخصوص زنانه که اونجا اگه موهاشون بیرون بود آسمون به زمین نمیاد، چون ورود آقایانو پسرهای 7 سال به بالا. بابا شما که امامتون میگه دختر 7 ساله هم میتونی به پاهاش دست بمالید، باهاش حالت لذت سکسی پیدا کنید، همین چی؟ این تو رسالشه. یعنی چی؟ چطور اون کار حضرت امام فرمودن که حتی با دختر 2 ساله با شیرخواره میشه این کار کرد، ولی اینجا ورود بچه 7 ساله به پارک زنان و بانوان ممنوعه، پسران 7 ساله البته. دوم، سیم کارت موبایل برایتلی ممنوع. من نمیدونم سیم کارت موبایلی برایتل چیه، نمیدونم، به هر حال ممنوعه. سوم، ورود کالاهایی که دارای نشان والنتاین باشه. آقا والنتاین میدونی که خود روز عشق دیگه، عشق و اصلا از مصادیق اعدامه. این لغت از مصادیق هم یاد بگیرن که هم میهنان که تا به جنبی آخوند میگه از مصادیق فلانه. ورود کالاهای دارای نشان والنتاین از گمرک به ایران ممنوع. چهارم، ورود کاندوم، میبخشید چون عیناً نوشتن زدن به در دیوار،
ورود کاندوم به علت اینکه یک کالای غیر ضروری و لوکس است. ما نمیدونستیم کاندوم هم لوکسه. و گذشته از آن غیر اسلامی از مصادیق غیر اسلامی است، از مصادیقه، و مانع بارداری زنان میشود، ممنوع است. چون اینا میگن بچه دارشین دیگه، پس این باید کاندوم ممنوع شه. پنجم، این جالبه، پرواز هواپیماها به هنگام اذان، موقعی که داره اذان میگه، به ویژه اذان صبح، موقعی که اذان صبح زمان مثلا 4-5 بعد از نیم شبه، از آسمان ایران ممنوعه. هواپیما موقعی که داره اذان میگه از آسمان ایران نباید چه. چرا؟ از مصادیق آخوندی دیگه. این پروازها عیناً باور کنید اعلامیه شها، این پروازها باید دست کم نیم ساعت پیش از اذان صبح انجام گیره. ششم، اختلاط دختران و پسران. ببینید به کجاها رفته، چقدر کسی فکر میکنن اختلاط دختران و پسران بالای 5 سال در مهد کودک ها ممنوع است. مهد کودک به مدت که بعد 5 سال شد باید از دختر و پسر سواش. هفتم، فکر کردن همه مردم مثل امام هستن که با بچه 2 سال هم میشه لذت برد. هفتم، ورود زنان برای تماشای مسابقه والیبال و فوتبال مردان به استادیوم ها ممنوع است. نه همش ممنوع هست. هشتم، ورود کراوات و گذاردن آنها در پشت ویترین فروشگاه ها ممنوع است. نهم، بیرون بودن موی بانوان. این که اصلا جمهوری اسلامی اومده برای همین فقط. بیرون بودن موی بانوان به هر گونه، از بالای روسری، از پایین روسری، از کنار روسری ممنوعه و جزء مصادیق بدحجابی است. جزء مصادیقه. دهم، پوشیدن پیراهن از آستین کوتاه برای پسران و مردان ممنوع است. زنان که حتما هیچ جای پیکرشان نباید به جز گردی صورت پیدا باشه. یازدهم، بلند کردن صدای ضبط صوت اتومبیل ها از مصادیق آلودگی صوتی است. آخه ببینید لغت اختراع، آلودگی صوتی چجوری صوت آلوده میکنه؟ بلند کردن صدای ضبط صوت اتومبیل ها از مصادیق آلودگی صوتی است و ممنوع است. دوازدهم، ورود زنان و دختران بدون شوهر به پیست های اسکی ممنوع است و از مصادیق بدحجابی است. نکته ای که بخواستم براتون بگم اینه، میگه اتومبیلایی که صدای ضبط صوتشون رو بلند کنن و باعث آلودگی صوتی بشن، 3 هفته ماشینشون توقیف میشه. فکر نمیکنن این کار داره، زندگی داره؟ کجای قانون نوشته 3 هفته برای خاطر ضبط صوت بلند چیز کنید؟ سیزدهم، پوشیدن چکمه و مانتوهای کوتاه بالای زانو و به پا کردن چکمه و شلوار تنگ ممنوع است و از مصادیق گناهان نشان دادن پیکر خود به مردان است. چهاردهم، آب بازی در پارک ها. آب بازی اون که به اختیار، آب بازی گناه بزرگه. آب بازی در پارک ها ممنوع است و از مصادیق دشمنی با جمهوری اسلامی است. شما آب بپاشی به کسی با جمهوری اسلامی دشمنی. بنابراین همونطور که دوست ارجمند من آقای حمیدرضا رحیمی گفتن، در ایران کنونی تنفس ممنوع است. همینا، یکی از پلیدترین، کثیفترین، توفاله‌ترین و خطرناک‌ترین
در میان آخوندی که همه چیزش هم کثیف و پلید و خطرناکه، این از همشون پلیدتر خطرناکه، آقای علی فلاحیانه، قاتل و جنایتکاری که جنایتهایی را که او کرده اصلا دست تمام جانیان بزرگ جهان رو بسته. حالا این اساره کثافت و جنایت و پررویی میخواد برای ایران رئیس جمهور شه. دیده خر تو خر شهر، ببخشید، شیر تو شیر شهر، شلوغه، هر آخوندی میاد توی دو گدومان هم میرم. مگه شرط کلی آخوند بودن یعنی دوز بودن، قاتل بودن، بی پر رو بودن، بی چشم رو بودن نیست؟ من دارم دیگه همه رو، پس من میرم. حالا این آقای حجت اون وقت اسمش حجت الاسلام و المسلمینه، حجت اسلامه، دلیل اسلام آقاست، علی فلاحی ها. مردم هنوز یادشون نرفته، باید یه روز اینجا من بیام این پرونده کشتن اون مهماندار هواپیما که دوست دختر آقا بودن و بعد از مدتی خواستن ولشون بکنن، دیدن نه ول نمیکنن، گفت بکشنه، بکشینش، کشتنش. این آقا در دیداری که با نماینده ولی فقیه کورکورو میجوره آب گودالا در استان همدان باهاش مصاحبه کرده، اول اینطوری فرمودن: خیلی از افراد به من گفتند وارد عرصه رقابت‌های انتخاباتی نشوم. استدلال آنها این بود که رأی نمی آورم. نه آقا، رأی مردم عاشق تو هستن، اصلا منتظرن تو بیای فقط، و موجب خرد شدن رأی ها می شوم، یعنی رأی بقیه رو میدن به من. بعد خبرنگار میگه اهم سخنان آقای فلاحیان اینه: من برای ورود به عرصه رقابت ها و اعلام کاندیداتوری خود استخاره کردم. آقا استخاره هم سرش میشه، تو چرا برای آدم کشتن استخاره نکردی؟ همین الان 95 و شاید 99% آدم هایی که در برون مرز کشته شدن به دست آقای فلاحیان، به دستور ایشون و به دستور آقای رفسنجانی است که حالا گربه شده عابد و مسلمان و حالا از بقیه ایراد میگیره. 95% ایرانیانی که خارج از کشور ترور شدن به دستور این دوتا قاتل بوده، آقای رفسنجانی رئیس جمهور و آقای فلاحیان هم وزیر اطلاعاتشون بودن. کورکورو جسته آب گودال. بله، ایشون گفته من برای ورود به عرصه رقابت ها و اعلام کاندیداتوری خودم استخاره کردم. با توجه به آیه ای که آمد، حالا چه آیه اومده، آیه وحشت اومده، آیه چی اومده، من نمیدونم، آیه حمار اومده، با توجه به آیه ای که آمد، تکلیف خود را بر نام نویسی و ورود به انتخابات دانستم. یعنی گو برو، برو، تو اصلا نمای حجت اسلامی. بله. و یکی از اطرافیان که برای من استخاره کرده بود اعلام داشت افرادی که اطراف تو را گرفته اند باور به پیروزی شما ندارند، اما وارد میدان رقابت ها بشوید که حتما پیروز می شوید. اگر حضرت خامنه ای به تو گفته برو استخاره، مخواست چی کنم؟ بره همینطوری، ایشون گفتن میشه. بله. بله. لحاظ روحی معنوی پیروز خواهید شد. اگر خود را از لحاظ روحی و معنوی آماده نکنیم، ممکن است این منصب ها ما را جهنمی کنن. نه آقا، اصلا جهنم، اونایی که تو جهنم، من اگه شما برید تو جهنم اعتصاب میکنن، اعتصاب غذا میکنن، میگن این که اومد دیگه ما رو ببرن یه جای بدتر، این نباشه، قیافه این آدم رو نبینیم، ما میریم جای دیگه. خودش هم میدونه جهنمی میشه. پسرش هم بدتر از خودش، یه بار از یه دونه اصلا این متروها پلاش اومده بود بالا، با یه جوون بدبخت بیچاره یه حرفش میشه، این بگو اون بگو، جوونام که از این قیافه شیخی و موقعیخی بچه میان، آقا اسلحه رو میکشه. حالا پسر آقای
فلاحیان چی کار است که باید سلاح داشته باشه معلوم نیست، میزنه طرف رو میکشه. یک روز بازداشت شد، یک روز، فردا صبحش آزاد شد، کو پروندهش کو تموم شد. این اسلامتون؟ بله، گزیده اظهارات نماینده ولی فقیه در استان همدان هم از این قراره. باید همه گرایش ها، حرفایی که آخوند خامنه ای زده، سلایق یعنی سلیقه ها و جناهای رقیب در انتخابات احترام یکدیگر را داشته باشند، چون همشون دزدن، میترسن پروندهشون رو کنن. و در دور سوم رهبری اصلاح طلبان نقشه کشیده شده بود که نماینده ولی فقیه به مجلس خبرگان راه نیابد. اصلا خود مجلس خبرگان همشون نماینده ولی فقیه هم. و با توجه این که من یعنی همین آقای حضرت حجت الاسلام المسلمی علی فلاحیان در آن موقع امام جمعه یک روستا بودم، یه عملهی که تو روستا امام جمعه بوده، چون استعداد آدم کشیش بالا بوده، آوردن وزیر اطلاعاتش کردن. خودش داره میگه من امام جمعه یک روستا بودم و وارد عرصه مبارزات در آن موقع نشدم و نماینده مقام معظم رهبری به مجلس خبرگان راه یافت. یعنی من چون نیامدم ایشون رفتم. در دور چهارم انتخابات خبرگان برخی از افراد زمین و زمان را به هم ریختن. آو قسم قول این زلزله ها مال همون موقع است که مردم طرفدارای به خیابون ریخته بودن که من رأی نیاورم و برای رقیب ما میلیاردها هزینه کردم. این در حالی بود که من برای خودم هم تبلیغ نمی کردم. از بس خوشنامی تو عیز من، از بس خوشنامی. و در روز انتخابات حتی به خودم رأی ندادم. چقدر دروغ میگی تو؟ به خودش هم رأی نده. اگر راست بگی خودت میدونی چه کثافتی هستی که دلت سوخته برای بقیه. و اسم دو رقیبم رو در صندوق انداختم. آره تو گفتی و من باور کردی، اما به فضل الهی من به مجلس خبرگان راه یافتم. آقا عضو مجلس خبرگان شده، ایشون عضو مجلس خبرگان شدن. حالا یه نکته دیگه هم ایشون گفتن که بد نیست جالبه بشنوید. به گزارش خبرگزاری فارس یعنی خبرگزاری سپاه پاسداران، حجت الاسلام و المسلمین علی فلاحیان، همین آقای بسیار قدیس و بیگناه و طاهر، در جمع دانشجویان دانشگاه ابو علی سینا با اشاره به اینکه شعار انتخاباتیش اسلام، پیشرفت و ایران قدرتمند است، کنترل نقدینگی، ثبات قیمت ها، چه برنامه هم داره خیلی جالب، ثبات قیمت ها، اینی دست چپ و راستشون نمیدونن، مسائل اقتصادی رو نمیدونن، هی میان میگن نقدینگی رو درست بگم. دیدیم چه کثافتی زدن تو این 34 سال. با کشورهای جهان به منظور توسعه صادرات و ایجاد اتحادیه اقتصادی، تو جهان میخواد اتحادیه اقتصادی برقرار کنه، اتحادیه اقتصادی و سیاسی از جمله برنامه های من است که برای اجرا در دولت احتمالی آینده انجام خواهم داد. آقای فلاحیان، در مورد اینکه نظرتان در خصوص گشت ارشاد چیست؟ گفت با برخورد خشونت آمیز مخالفم. راست میگه، بکشه یه نازش کن، باری کلا باری کلا درق بزنش خلاصش کن. این اصلا برخورد باید خیلی دوستانه باشه. مخالفم. اگر روزی رئیس جمهور شوم کاری میکنم که نیاز به گشت ارشاد نباشد. همون حرفی که خلخالی زد، بهش گفتن جمعیت ایران خیلی زیاد شده، بودجه کمه، نمیرسه. گفت خب کاری نداره، یه سوم این جمعیت زیادی هست، اینا رو اعدام کنید جمعیت متناسب میشه، خونم ارزون میشه. این هم از همون کارم میکنه، کاری میکنه که گشت ارشاد احتیاج نباشه که گشت ارشاد باشه. بنابراین مردم رو میکشه. خب ببینیم، میریم. من از دوست گرامی آقای سپهر ارجمند خواهش میکنم تلفن اتاق پخش رو فعلا بذارن روی خط تلفن. ساعت 6:30 هم
یکی از ایرانیان رو باشون صحبت میکنیم که تلفنشون رو دادم اتاق فرموده. ولی الان لطفا سپر جان شماره رو بله گذاشتم، میتونید زنگ بزنید تا ساعت 6:27 بچه هم آگهی ها رو میبینیم و میریم روی دوباره پاسخ به پرسش های هممیهنان ارجمند. تا موقعی که تلفن ها زنگ بزنه، من چند تا پرسش کوچیک رو پاسخ میدم. پرسیدند که به تلکس چی میتونیم بگیم. تلکس فرهنگستان اون زمان براش گذاشت دورنویس، بسیارم نام جالبی بود دورنویس، چون تلکس می نویسه دیگه، همطور که میذارم می نویسه. بعد پرسیدن به تیراژ روزنامه ها چی میگن. تیراژ روزنامه ها، تیراژ رو میگن شمارگان، شمارگان یعنی تیراژ. علاوه بفرمایید. میتونم با آقای انقطاع صحبت؟ من انقطاع هستم، درود بر شما. درود فراوان بر شما. خواهش میکنم آقای. میخواستم بدونم چند تا الفابت عربی تو چند تا چیه؟ چند تا چیه قربان؟ الفابت عربی. من نفهم الفابت یعنی چی؟ چیزه واژه رو منظورتون واژه؟ آره. الو. چند تا الفابت؟ الفابت، الفابت الف با منظورتونه؟ آره آره بله، الف با. عرض کنم ما شاید 200 بار گفتیم 8 تا بند واژه که شما میگید الف با، 8 تا بند واژه تازی در زبانمون داریم و این فقط برای این نام هایی است که به مناسبت اسلام وارد زبان ما شده. این الف با هم اومدن، عبارتند از سه نقطه، حتما سه نقطه رو میدونید دیگه، مثل به په بنویسن سه نقطه و بالاش سه نقطه، هی جیمی، ساد، زاد، تین، زین، عین و قاف. این 8 حرف تازیه، یعنی در زبان پارسی ما نداریم. حالا بگذاریم که الان بی سوادا قوطه فارسی رو با تین دستدار می نویسن، تپورستان رو تبرستان می نویسن، مازندران رو با تین هم می زارن تین دستدار و از این غلط ها زیاده. اینا نادرست نویسیه، اما شما ثریا رو دیگه ناگزیرید با سه نقطه بنویسید. به خاطر اونها و به خاطر اصطلاحات دین اسلام که در زبان ما اومده، این 8 حرف آمدن در زبان فارسی به کار میرن. یه بار دیگه ممکنه بگیم؟ بله، سه نقطه، هی جیمی نوشتین؟ بله بله. ساد، زاد، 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 تین، تین، زین، زین یعنی زی دستدار، عین و قاف. عین و قاف. اوکی. خواهش میکنم. سپاسگزارم. مرسی. الو بفرمایید. درود عرض میکنم آقای دکتر. درود بر شما. من یه سوالی داشتم، یکی این که سومری ها کیا بودن؟ بله. یکی هم این که آیا مغان ها همون موبدان ها؟ ابدا، هر داشو پاسخ میدم بهتون. میخوای به تلویزیون گوش بدین؟ بله. خواهش میکنم. ببینید، سومری ها، آکدی ها، فنیقی ها، اینها همه گروه ها و ملت ها و ماندگاران در این بخش از آسیای بزرگ بودن، در این بخشی که از بالای ترکیه و بخشی از قفقاز، بخشی از قفقاز شروع میشه، میاد پایین و میاد تا جنوب فلسطین و همین صحرای سینا و عراق به خصوص، از سوریه کنونی و بخشی از ایران، بخشی از مرز باختری ایران. اینا رو میگن سومری ها. البته سومری همه شون سومری نبودن،
بخشی از اینا هم سومری بودن، آکدی بودن، فنیقی بودن، همه چی بود. زبانشون با زبان ما قاطی شد، حتی در زمان هخامنشیان بسیاری از اینا بودن و برخی از پژوهشگران میگن خط ما، خط قدیم ما از آکدی ها بوده و ما از اونا میگرفتیم و مینوشتیم. و اما در مورد مغان و موبدان، من در کتاب حافظ و کیش مهر به گستردگی در این زمینه سخن گفتم. مغ فارسیه و به معنای پیشوای کیش مهره. پیر مغان که حافظ اینقدر بهش احترام میذاره پیشوای دینی کیش مهر بوده، ولی موبدان پیشوایان زرتشتی بودن. بدبختانه هنوز من میبینم توی جردل ها مینویسن پیشوای زرتشتی و مغ در بیاد، نه مغ مال زرتشتی. و من به خاطر این مسئله از یکی دو تن از موبدان فرهیخته آیین زرتشتی در هم اکنون در همین سالها سخن گفتم و ازشون فتوا گرفتم در این زمینه. و در همون حافظ و کیش مهر من نوشتم، این جمله اونها رو نوشتم که مغان موبدان نبودن. مغان، پیر مغان معادلش در کیش زرتشت موبد موبدانه. اینم پاسخ شما. من از دوست ارجمندم آقای سپر خواهش میکنم آگهی رو پخش کنم و در حین پخش آگهی این دوست ما رو بگیرن که من باشون سخن بگم. یک ملت را دو ستون استوار میتواند بر سر پا نگه دارد: فرهنگ و آیین‌های ملی، تاریخ و قهرمانان دلاور او که راهگشای مردم به سوی آینده هستند. استاد ناصر انقطاع در درازای 24 سال کوشش‌های فرهنگی و سیاسی خود در آمریکا دست به چاپ و پخش 20 جلد کتاب در زمینه‌های سیاسی، فرهنگی و تاریخی زده است تا هم‌میهنان خود را به پیشینه نازش آفرین خیش آگاه کند. پژوهشی درباره هفت سین، جشن‌های ایرانی و ریشه آنها، روزهای آوارگی، زندگی پرفراز و فرود نادرشاه، 50 سال تاریخ کنونی ایران، طوفان زرد، تک و تاخت مغول به ایران، امیر کبیر، مرد بزرگ تاریخ ایران، در ژرفای واژه‌ها و شناخت زبان پارسی، شیر و خورشید، نشان 3000 ساله، بابک، ابرقهرمان جاودانه ایران، حافظ و کیش مهر، شیر گریان، یعقوب لیث، مرد برتر تاریخ ایران. تلفن سفارش کتاب 661-254-8757. بینندگان عزیزم، از زمانی که این بلا در 34 سال پیش بر ما نازل شد، از بسیاری از دیدگاه ها وحشتناکترین بخش تاریخ ما بود و دلیل روشنش هم کوچ بیش از 4.5 میلیون ایرانی است به سراسر جهان، به علت اینکه تکنولوژی و فناوری در اینجا خیلی بالاست، ایرانی ها توانستند و قدرت پیدا کردند که به سراسر این جهان دست بندازن و از جمله اومدن به این سوی جهان، یعنی آمریکا و جاهای دیگه و جاهای دیگه و جاهای دیگه. در اینجا ایرانی ها استعداد عجیب خودشون رو نشون دادن.
و اینجاست که آدم افتخار میکنه به استعداد ایرانی، به فرهنگ ایرانی، به مقاومت ایرانی، به پشتکار ایرانی، به پیشرفت ایرانی. خانی ایرانی ها کیان؟ ایرانی هایی که همکنون هستن، یعنی الان در رده بالای 30 سال هستند، اینها ایرانی هایی هستن که خب نوجوان بودن اومدن. اما ایرانی هایی که ما الان داریم 18 سال، 19 سال، 20 سال، 21 سال تا 30 سال، اینا اصلا در اینجا متولد شدن، در خارج از کشور زاده شدن و در این حال که فرهنگ خودشون رو نگه داشتن، به تمام جایگاه های بالای علمی و فنی و سیاسی و دولتی چنگ انداختن. چقدر ما وکیل دادگستری داریم؟ چقدر پزشک داریم؟ چقدر دندان پزشک داریم؟ چقدر مأمور پلیس داریم؟ در همین آمریکا، حالا در همه کشورها هست، در انگلستان هست، در آلمان، همه جا هست. یه نمونه ای رو من امروز میخوام برای شما نشون بدم. این نمونه یه دختر خانم 16-17 سال است، هم الان روی خط و هم اکنون من باهاش سخن میگم. ایشون 4 زبان زنده دنیا رو میدونه. 1 فارسی میدونه، چون پدرش ایرانیه، آقای مهندس کامران رمضانی، مادرش اسپانیشه و در امریکا دیپلمشو گرفته، پس انگلیسیش کامله، و هم اکنون در چینه، در شانگهای، در این کشور پهناور داره درس میخونه. و جالبه که ازش که پرسیدن گفته چقدر این زبان چینی ساده است، این استعداد رو میرسونه. هم اکنون باهاش سخن خواهم گفت و با همدیگه ازش با ایشون آشنا میشه. الو بفرمایید. الو آقای انقطاع. بله، درود بر شما. چطوری آریان جان؟ نامشون آریانه ایشون. حالت خوبه؟ بله حالم خوبه، مرسی، خیلی ممنون. ببینم آریان، چند وقته که در چین سرگرم تحصیل هستی؟ تقریبا 8 ماه. 8 ماه. اون وقت تو این 8 ماه زبان چینی یاد گرفتی؟ من اومدم چین فرهنگ چین یاد بگیرم، نوشتن و خوندن. من چینی بلدم، میشه صحبت کنم، خیلی خوبم صحبت میکنم. بله بله، خب این استعداد دیگه. خب غیر از چینی چی میدونی؟ چه زبونایی رو میدونی؟ اسپانیش که زبون مامانم، فارسی که زبون بابام، انگلیسی هم بلدم. بله، باشه، 4 زبونی که من گفتم پس درسته. خب الان در چه رشته ای اونجا داری فعالیت میکنی؟ من توی چین رشته نمیخونم، من فقط آمدم چینی یاد بگیرم با تمرین. خب در رشته زبان داری پس کار میکنی دیگه؟ بله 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 حتما. اون وقت فرهنگ چینی رو میدونی؟ به عادتها و رفتارهاشون هم بررسی میکنی؟ عادتهای چینی ها با آمریکای ایران خیلی فرق میکنه. بله، پس بعضی وقتا من چیزا میکنم که من فکر کنم درستم و اونا میگن نه شما غلطی. اینجا با بچه ها با وحوت صحبت نمی کنن، با ما احترام به ما نمی کنن. توی آمریکا خیلی با احترام و... نه آمریکا چیز دیگریست. بله خیلی فرق میکنه. میری خیابون را میری، مردم اگه شما خارجی شما را خیلی عجیب غریب میبیننتون و خیلی چیز، خیلی فرق میکنه. بله بله. خب آیا به همین خوبی که داری برای من فارسی حرف میزنی، به همین خوبی هم میتونی انگلیسی و اسپانیش و بعد خب فارسی هم که داری چینی هم صحبت کنی؟ بله حتما. خیلی محکم میگی، معلومه که واقعا میدونی، چون من روحیتو میشناسم، چیزی که ندونی نمیگی. آیا با آشنایی با فرهنگ و رفتار مردم چین که الان یه گوششو گفتی، احساس نمی کنی که نسبت به این فرهنگی که اونا دارن یه خورده بیگانه ای، یه خورده دوری ازشون؟ بله
نمیشناسی این فرهنگو؟ بله حتما. من توی چین دنیا نیومدم، من نمیدونم اینا چرا اینجوری رفتار میکنن، چرا اینجوری رفتار نمیکنن. سو بعضی وقتا میرم توی شام باشون میکنم و یه جوری دیگه با صحبت میکنم با خارجا باشون. چیز اگه دوست اونا نیستی خیلی با محبت نیستن، دلم برای خونم تنگ میشه دیگه، خیلی فرق میکنه با خونم. بله بله بله. خب یه مسئله اینجا برای من پیش میاد، این در این دستگاه، در اون رشته ای که تو داری، در اون مسیری که داری میری، در اون راهی که داری میری بررسی و تحقیق بکنی، ایرانیایی هم هستن که باهات همراه باشن؟ توی مدرسه من نه، فقط توی مدرسه دیگه هستن. من فقط توی مدرسه یه این دختر هستن، مدرسه دیگه پر ایرانی هستن که یه شهر دیگه زندگی میکنن. من باشون دوست دارم، به من دعوت میگن، میام خونهشون شام میخورم، باشون بازی میکنم. خیلی ایرانی هست، فقط جایی که من زندگی میکنم نیستن، خیلی از من دورن. بله، یعنی بنابراین تو مدرسه شما نیستن ولی مدارسی هستن در اونجا که پر ایرانی هن. منظورتون اینه؟ ایرانی خیلی اونجا؟ خیلی خیلی. میره یه جا همه خونه ایرانی هستن، بچه ها کوچولو، مادر بازار، پدر، همه پر ایرانی هستن. یه شهر بغله که من زندگی میکنم. خب حالا یه نمونه بگو، این ایرانی هایی که باشون برخورد کردی چجوری با تو رفتار کردن، باشون آشنا شدی، مثلا تو رستوران آشنا شدی، تو کجا آشنا شدی، بعد چجور با تو رفتار کردن که میگی خونه شون میرم نمیدونم؟ یه روزی من وقتی مامان آمد چین منو ببینه، داشتیم از یه رستوران رد میشدیم و دو سه تا خانم ایرانی اونجا نشسته بودن و رفتم گفتم آه سر شما ایرانی هستی؟ گفتم بله. شما مالا ایرانی هستی؟ گفتم نه، مامانم از اسپانیا هست و من چیز ایرانی هم. و از اونجا شروع کرد، ما رو دعوت کرد، شام خوردیم، صحبت کردیم. از اون روز همی گفت لطفا آریان بیا خونه ما، بریم بیرون شام بخوریم، بازی بکنیم. و از اون روز دوست شدیم، دختر سر من باش آشنا شدم. هر روز هر جایی که وقت دارم میرم باش بیرون بازی میکنیم و چیز جای مختلف میبینیم. بله بله. اون وقت به نظر تو فکر میکنی همه ایرانی ها اینطور هم؟ من مطمئن نیست، فقط اونا که باش آشنا شدم خیلی محبتی هستن. من نه، من بهت قول میدم بیشتر ایرانی ها همین است که میگی هستن، خونگرمن، خیلی مهمان دوستن. بفهمن یه نفر از کشور خودشون، از ملیت خودشونه، با او مثل خانواده رفتار میکنن، مثل دوست رفتار میکنن، همینطور که با تو رفتار کردن و تو خیلی خوشت اومده از این مسئله. و حتما پدر و مادر هم وقتی بدونن که شما دوستانی مثل این ایرانی ها در اونجا دارید، این کشش میهنی، این زنجیر نامرئی که همه ما ایرانی ها رو به هم وصل کرده و بدون اینکه خودمون بخوایم، به محض اینکه صدای زبان فارسی رو میشنویم میریم به اون ور و درست مثل که سالهاست هم دیگر میشناسیم. بنابراین میشه گفت که این اصلا خصلت ایرانی هاست و ایرانی ها این چنین هست اصلا. خب حالا این به نظر تو ایرانی در اون شانگهای چقدره؟ یعنی نمیگم آمار نمیخوام ازت، ولی میخوام ببینم که خیلی برخورد میکنی باشون. برخورد روبرو خیلی شدی باشون؟ خیلی. بله بله خیلی. وقتی من مدرسه من چیز تعطیل میشه همیشه میرم باشون اونجا میمونم. هر وقت که من چیز وقت دارم، هیچ مدرسه ندارم، باشون میرم بازی. من بیشتر دوست دارم با اونا برم بازی کنم که با چینیا. خب معلومه آدم دلش نمیخواد با چینیا بره. بله. خب دو تا پرسش دیگه دارم، اذیت زیاد نمی کنم چون میدونم اونجا ساعت 9:30 بامداد روز شنبه تونه. آره؟ بله بله بله. روی هم رفته از زندگی در چین، البته خب موقته در اونجا هستی، راضی هستی؟ بعضی وقتی راضی هستم، بعضی وقتا از غذا اصلا راضی نیستم، غذاشون دوست ندارم. من کباب و
بله غذاشون خیلی هم بدبوه. آه خیلی وای وای یه بله. یکم نزدیک بشینیم آه چه بوی بد. بله خیلی بد بوه. بله شنیدم اینا یک تور میدازن تو دریا وقتی میکشن بالا هرچی توشه میخورن، هرچی توشه براشون فرق نمیکنه. برحال نه اصلا فرق نمیکنه هر چیزی. چیزی که خیلی راضی هسته که همه چیز نزدیکه، سوار مترو میشی 5 دقیقه دیگه رسیدی رستوران، رسیدی میشه بری خرید بکنی، همه چیز خیلی نزدیک، ماشین اصلا لازم نداری. آه بله خیلی راضی هستم. بله حالا من البته پرسش خودم رو پاسخشو گرفتم، میخوام ببینم که اولا یه پرسش دیگه دارم با اونی نیست که تا حالا با این زبان چینی که رفتار کردی خیلی سخته یا نه؟ الف باش چجوریه؟ الف باش اون حروف نوشتاریش چطوریه؟ اینا آلفابت ندارن، اینا کاراکتر دارن مثل یه نقاشی کوچولو. بله بله هر کلمه یه نقاشه کوچولو هست، الفابت مثل فارسی که استفاده داری نیست. بله درست. بچه کوچولو وقتی 5 سال هستن باید 5 تا کتاب مختلف کاراته یاد بگیرن که فقط یه نامه کوچولو بنویسن. بله خیلی خیلی سخت. بله شنیدم که اسم ماو تسه‌تونگ اون پیشوای قبلیم چین که تو البته به دنیا نیومده بودین رهبر چین بود، ماو تسه‌تونگ فقط با 2 تا نقاشی می‌نویسن، یکی ماو یکی تسه‌تونگ، این دوتا رو می‌ذارن بالا میشه ماو تسه‌تونگ. بله بله دوتا اینجوری، همه چیز اینجوری هست، هر کلمه یک کاراکتر خودش داره. بله خب کی برمیگردی به آمریکا پیش خانواده‌ات؟ یه ماه دو ماه دیگه میام آمریکا. خیلی خوشم. بله با پدر سخن گفتم، ازش قول گرفتم که وقتی آمد ایران اومد آمریکا شما اومدی بیاین خونه ما و من یه روز دعوتت کنم بیای تو برنامه، ببینن مردم ببینن که این جوانای ایرانی تا چه اندازه پر استعدادن، تا چه اندازه قدرت پیشرفت دارن، تا چه اندازه تشنه پیشرفت و اداره کردن خودشون و سرزمین و خانواده خودشون. خیلی آریان جان سپاسگزارم از تو، وقت تو گذاشتی به من دادی، الان روز تعطیلت باید بری بگردی و بعد با هم سخن خواهیم گفت. درود منو به پدر برسون، به مادر برسون، شب و روزت خوش باشه، پاینده باشی و پاینده ایران. مرسی خدا نگهدار. بله اینا این جوونا، این جوونا، اینا ایران رو میگیرن از آخوندا، اینا ایران رو میگیرن. مطمئن باشید ایران نمردنی است. خیلی از این آخوندای دزد، یکی از آخوندا، حالا من اتفاقا نوارش پیش سپر هست وقت ندارم بذارم، آخونده میگه هی به ما میگن آخونده دوز، آخونده دوز، این گناه بزرگه، گناه داره آخونده. گوشش هم گویا به همین ماها بود و این است که میدونید 2 میلیون میشینن گوش میدن شما را، شما میگید اینا از مصادیق گناهه، همش هم مصادیقه. آقا دوزی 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 شاخ و دوم نداره که، وقتی تو میای پول مردم رو میدوزی، میای میلیارد میلیارد پرونده تشکیل میشه بهت نمیرسن. به یه آخونده گفتن که اون موقعی که اون جزایری پول رو تقسیم میکرد رشوه میداد، گفتن 3 میلیون به تو دادن چطور میگی من نه؟ آقا من خونه نشسته بودم در زدم. گفتن آقا این 3 میلیون مال شماست بگیر. گفتیم خدا برکت بده. این دزدی نی؟ تو نگفتی این چیه؟ این سیستم دزد پروره. ولی همین جوونا همینا میگیرنتون، پدرتون هم در میارن، مجازاتتون هم میکنن. خیالتون راحت باشه. از اسکندر گردن کلفتر نیستی، از مغول گردن کلفتر نیستی، از عرب گردن کلفتر و بیابانی تر نیستی، از عثمانی ها بدتر نیستی. همه تون ملت ایران جارو کرد ریخت بیرون. خوشم میاد هیچ کدوم از این جوانای ایرانی که آمدن اینجا از تحصیل و درس و پیشرفت و دکتر شدن و مهندس شدن اینا متوقف نشدن، فقط رفتن خوندن، فقط رفتن خوندن.
دو نمونهشو من خودم داشتم دیگه. اینا با چه دشواری درساشون رو تموم کردن. به هر روی با سپاس از دوست ارجمندم آقای سپر که این ارتباط رو برقرار کرد. اگر مسکی آمده. الو بفرمایید. الو بفرمایید. من ببخشید ناصر. آریان باز تویی؟ بله. شما آریانی؟ نخه آه پس بفرمایید. داشتم برنامه شما نگاه میکردم از اورنج کانتی زنگ میزنم. بفرمایید خانم. بله. خواستم بگم که پسر منم توی ژاپن داره درس میخونه، یونیورسیتی میره و ژاپنی هم کامل حرف میزنه، هم فارسی هم انگلیسی. اصلا خانم عجیب نیست، اصلا عجیب نیست. میتونید بعداً تلفنشو به من بدید، من باهاش قبلا صحبت بکنم، آمادش بکنم به اینکه چه پرسشایی بله میتونه جواب بده و بله الانم یعنی البته الان ژاپن اینجا بود، رفتش ژاپن دوباره چون مرخصی، یعنی بله. چند سالشه؟ بعد چند سالشه خانم؟ 21 سالشه. او خیلی خوبه. میشه از 21 ساله شد و الانم میگفت اون روزی رو پشت تلفن که داره یه کلاس فارسی که نوشتن و خوندن فارسی هم یاد بگیره به غیر از اینکه حرف میزنه. در ژاپن؟ بله تو ژاپن دانشگاه داره، اونم میخونه. آها خوبه، خنده نداره. خصلت ایرانی اینه، خصلت ایرانی پیشرفته. بله بله. ولی ژاپنی رو اینجا توی کالج یاد گرفته، اورنج کانتی رفتش، موقع مدرسه‌اش های اسکول که میرفتش رفتش تمام یعنی اونجا چیز کرد. بله بسیار خوب. اینو بعداً یا اگر آمد آمریکا زنگ بزنید به من بیارمش. بله حتما. یا... اونجا هم درس هم میده، اونجا هم الان هم معلم. آفرین آفرین. جمع شده که پارت تایم هم درس میده و اینا برای ژاپنیا. بله خوبه، ایرانی اینه دیگه، ایرانی زبان دارن. بله بله خیلی خیلی گوش کردم برنامه‌تون رو، خوشم اومدش، گفتم به خبر بدم. قربون شما، شب و روزتون خوش. خیلی ممنون، خدا حافظ. عرض کنم چقدر وقت داریم؟ به 3 دقیقه 2 دقیقه نمیرسیم جواب این آقای ابوالعلا رو بدیم. آقای ابوالعلا یه خورده‌ای گرفتن به یه بخشی از گفتار من و خیلی خوشم میاد که اینقدر مردم دقیق هستن. پاسخشون رو میذاریم بعد میدیم، بذارید ببینم اگر چیز جدیدی. بله این پاسخ رو من میتونم الان بدم. سرکار بانو سحر امیدوار پرسیدن که یعنی مهر کردن، گفتم خیلی یاد گرفتیم از این برنامه، خیلی پیشرفت کردیم، زبونمون رو خوب شناختیم، حالا کاری نداریم. ولی بعد گفتن بهتره که شما این مسائلی که میگید منابع اون رو هم بگید. مثلا وقتی من میگم ما 8 تا بند واژه تازی در الفبامون داریم، بعد ایشون میگن منابعشو بگید که از کجا گرفتید. اولا برخی از اینا اینقدر علنی و روشنه که نیازی به منابع نیست. دومی که برنامه من یک ساعته، این 1 ساعت 10 دقیقه آخرش میره برای آگهی های دیگر، 5 دقیقه وسطش هم آگهی کتاب های خود منه و میمونه 45 دقیقه. در این 45 دقیقه 10 مورد گفته میشه و این 10 مورد دیگه زمان براش نمیمونه که من بیام منابعشو که از کجا هست بگم. اما برای یافتن بنمایه ها و مرجع ها شما میتوانید به کتاب های من در زمینه زندگی بابک، زندگی یعقوب، زندگی کوروش بزرگ، داروش بزرگ، روزهای آوارگی خود من برید بنگرید، ته این کتاب ها منابع نوشته شده. حتی در درون کتاب هام نوشتم از کجا و گهگاه صفحه رو هم در داخل کمانک گذاشتم. سوم، میتونید به یوتیوب برید برنامه های منو اونجا ببینید. و چهارم که ایشون خورده گرفتن و اتفاقا ایرادشون هم به جاست، گفتن این برنامه هاتون رو من تو یوتیوب میرم میبینم اما اینا رو مرتب نکردید. یعنی از شاید 3000 برنامه باشه، 3000 تا میشه برای که 15 ساله دیگه، 15 سال هر هفته 2 یا 3 برنامه و هر
سال میشه 150 تا 15 سال میره چقدر میشه. به هر رو اینا رو میگه شما پشت سر هم نکردید، حرفش درست، اما اینا رو اصلا من نکردم. این کاریست که یک جوانی آمده زحمتشو کشیده میاد از من میگیره این DVD ها رو، میبره پیاده میکنه روی نوار و بعد ایمیل میکنه و بعد میفرسته برای یوتیوب و اون وقت مردم میبینن. خیلی هم ازش سپاسگزارم، زمان میذاره، وقت میذاره، عشقشه. ببینید من میگم ایرانی ها استعداد این کار رو دارن. ایشون اگر من نبودم این کار نمیتونست بکنه، جای منم اگر ایشون نبود نمیتونستم به این وسیله با این سرکار خانم سحر امیدوار پیوند تلویزیونی داشته باشم. بنابراین منظم کردن اینها رو که قبول دارم درسته، این کار رو من انجام نمیدم. اون دوست ارجمندم آقای اوستای جامی این کار رو میکنه و با دقت میاد میگیره و از تلویزیون پارسینا رو میگیره میبره یوتیوب و من در این کار هیچ چیزی ندارم، نقشی ندارم. اما اگر میخواید که بنمایه ها رو ببینید، بنمایه ها رو از کتاب های من میتونید ببینید. با سپاس از دوست بسیار گرامی و ارجمندم آقای سپهر در اتاق فرمان، که من هر وقت سپهر اینجا هست خیالم راحته که برنامه مثل ساعت کار میکنه و همگی رو به خدای بزرگ میسپارم. یه دوست دیگری هم به من زنگ زد گفت آقا کعبه به طواف تخت جمشید نمیاد. این تازیه، بگید تازی بهتر حرفشم حسابی، ولی شعر رو من نگفتم، شعر رو یه ایرانی گفته. با این حال من با اجازه اون تازی میگم. ایران تو بمان که نور امید آید، در نیمه شب فروغ خورشید آید. تاریخ اگر دوباره تکرار شود، تازی به طواف تخت جمشید آید. تازی به طواف تخت جمشید آید. روز روزگار بر شما خوش، تا درودی دیگر بدرود و پاینده ایران.